سلام، خوش اومدیم به کانال کریپتو فارسی. من علیرضا، امروز قراره در مورد NFT های شبکه بیت کوین صحبت کنیم. دست به گیرنده خودتون نزنین، درست شنیدین، NFT اونم تو بلاک چین بیت کوین. مگه داریم ما؟ خب میدونین عکس چیه؟ اگه با فضای NFT آشنا باشین احتمالا حد میزنید که اینا عکس های پانک های اتریومه، یعنی یکی از اولین و گرونترین NFT های اتریوم که سال 2017 درست شده. خب راستش بخواید این NFT ها پانک های بیت کوین هن، نه اتریوم، که تازه همین دو هفته پیش هم درست شدن. تنها وجه اشتراکشون هم با پانک های اتریوم اینه که هر جفتشون خیلی گرونه. این اوردینال NFT هایی که دو هفته پیش با قیمت $250 اینسکرایب شدن یا همون ساخته شدن، چند روز پیش به قیمت $25,000 یکی از دوستان قشر مرفه کم دردمون خریدش، یعنی 100 برابر. با اینکه چند تا ویدیو در مورد NFT ها ساختم، اما همشون راجع به NFT های اتریوم یا شبکه های دیگه بود، چون تا همین چند وقت پیش چیزی به اسم NFT بیت کوین اصلا وجود نداشت. اما بعد از آپدیت تپروت شبکه بیت کوین، یه دیولپر فوق العاده باهوش به اسم کیسی راد آرمر یه سیستم جدید توسعه داده و امکان ساخت NFT ها رو روی شبکه بیت کوین ایجاد کرده. این خبر یه جوری بین هوادارهای بیت کوین و NFT پیچید که انگار بگن که تو بلاکچین بیت کوین یه معدن طلای دست نخورده پیدا شده، یا انگار بگن تو شبکه بیت کوین دارن نظریه امام حسین پخش میکنن. کلی سازنده NFT، مخصوصا کسایی که تجربه موفقی تو بلاکچین اتریوم داشتن، حالا میخوان چانسشون رو تو بلاکچین بیت کوین که یه بازار دست نخورده است امتحان کنن و NFT های خودشون رو بسازن، یا NFT های معروف اتریوم رو یه جورایی کپی کنن. امروز بهتون میگم که تکنولوژی ساخت این NFT ها چیه و چه جوری ساخته میشه و میتونیم امیدوار باشیم که بازار NFT های بیت کوین رشد کنه و به تکامل برسه یا نه. اگه موافقین ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب به ادامه ویدیو با من همراه باشید. خب به نظرم اولین چیزی که بهتره در مورد NFT های شبکه بیت کوین بدونین اینه که چطوری این NFT ها ساخته میشه. بیت کوین رو که همه میشناسیم دیگه، احتمالاً خیلی هم میدونن که هر بیت کوین از 100 میلیون واحد کوچیک‌تر به اسم ساتوشی ساخته میشه، که کوچیک‌ترین واحد شمارش بیت کوین رو به افتخار آقا ساتوشی ناکاموتو خالق بیت کوین اسمش رو گذاشتن ساتوشی. اگه میخواید در مورد ساتوشی ناکاموتوی کبیر بیشتر بدونید، بهتون پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو که براتون ساختم ببینید. تا الان هر ساتوشی فانجبل بود، یعنی ساتوشی ها هیچ فرقی با همدیگه نداشتن. تقریبا میشه گفت یه چیزی تو مایه های سکه پول. مثلا شما هر سکه 500 تومانی رو میتونی با هر سکه 500 تومانی دیگه عوض کنی، بدون اینکه فرقی داشته باشه یا مشخصات خاصی مربوط به خودشون داشته باشه. تا الان ساتوشی ها هم شبیه سکه ها بودن، یعنی ساتوشی ها با هم فرقی نداشتن و چیزی نبود که اونها رو از هم متمایز بکنه. اما همه اینا وقتی عوض شد که حاج آقا کیسی رادارمر، که اول ویدیو در موردش گفتم، مفهوم جدیدی به اسم اوردینال تئوری رو معرفی کرد، که اینجوری هر ساتوشی میتونه یه شماره مخصوص به خودش داشته باشه، یه چیزی تو مایه های سریال نامبری که روی پوله. با این ابداع خوشگل میشه یک یکی از ساتوشی ها رو به شکل مستقل جابجا یا رهگیری کرد، یا بهتر بگم مثل 100 دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب یک جا نشوندشون. اینم برای اینکه بار ادبی کانالو ببرم بالا. جالبه که یه نفر توییت زده بود که ابداع اوردینال در عمل میتونه بلاکچین بیت کوین رو تبدیل کنه به یه مجموعه بزرگ NFT که 21 کوادریلیون NFT داره، یعنی هر ساتوشی برای خودش یه سریال مشخص داره و قابل تشخیصه، که اصلا تعریف NFT هم همینه. البته این موضوع کاملا اختیاری و کسی نمیتونه بیت کوین ها یا حالا همون ساتوشی های شما رو به زور سریال نامبر بهشون بچپونه یا اصطلاحا فانجبلشون بکنه. پس این شد اولین ابداع که برای ساخت NFT های بیت کوین احتیاج داشت. اما برای ساخت این NFT ها یه نوآوری دیگه هم لازم بود به اسم اینسکریپشن. اینسکریپشن یعنی اینکه شما میاید به اون ساتوشی مورد نظرتون اطلاعاتی رو متصل میکنید. حالا این اطلاعات میتونه یه عکس باشه، لینک باشه، یا یه مطلبی به یه پیج دیگه باشه، یا هر اطلاعات دیگه. البته حجم این اطلاعاتی که به هر ساتوشی میتونید متصل بکنید محدوده. اینجوری هر ساتوشی میتونه همیشه یه مقدار اطلاعات با خودش داشته باشه. حالا اگه بیایم این اطلاعات رو همونجوری با نظم و ترتیب مثل 100 دانه یاقوت بود کنار هم بچینیم، میشه همون چیزی که ما دنبالشیم. بنابراین خانم و آقایون تبریک میگم، ما رسما تو خود شبکه بیت کوین NFT درست کردیم. اما بذارید بهتون بگم که فرق NFT بیت کوین با NFT شبکه اتریوم توی چیه. اولین فرقشون در حال حاضر اینه که NFT های بیت کوین چون از ساتوشی درست شدن کاملا تو خود شبکه بیت کوینن، اما بیشتر NFT های اتریوم آف چینن یا بیرون از شبکه‌ن.
به عنوان مثال وقتی شما یه NFT تو شبکه اتریوم میخرین، معمولاً یه لینک یا یه نشونگر به اون عکس رو میخرین. خود اون عکس یا فیلم یا اون مدل سه‌بعدی معمولاً بیرون از شبکه، مثلا توی IPFS یا مثلا یه فضای ذخیره سازی خارجی ذخیره شده. ممکنه حتی 100 سال دیگه اون فضای ذخیره سازی اصلاً وجود نداشته باشه. ولی وقتی NFT تو خود شبکه باشه، درسته که هزینه بالاتری باید پرداخت بشه، اما امنیتش دقیقاً به اندازه خود شبکه بیت کوین یا اتریوم میشه. شاید 2300 دلار برای ساخت NFT زیاد به نظر برسه، اما طبیعیه که اگه شما جزو قشر مرفهین هنرمند یا کلکسیونر باشین و بخواین یه دارایی یا نقاشی دیجیتال ارزشمند چند ده هزار دلاری رو بخرین نگه دارین، طبیعیه که ترجیح میدین امنیتتون بیشتر باشه. دومین تفاوتی که بین NFT های بیت کوین و اتریوم وجود داره اینه که تو شبکه بیت کوین هنوز چیزی به اسم کالکشن وجود نداره. مثلا شما NFT این بشر رو میخرید به اسم بورد ایپ، اما این NFT شما توی یه مجموعه NFT به اسم بورد ایپ یات کلابه. NFT های کالکشن بیت کوین باید از طریق یه عامل بیرونی مثل دیسکورد یا خود سازنده مشخص بشه، اما تو شبکه اتریوم میشه خیلی راحت تر از طریق قرارداد هوشمند این کالکشن ها رو ساخت و بررسیشون کرد. هرچند که احتمالاً NFT های بیت کوین خیلی زود رشد میکنن و امکانات بیشتری میشه بهشون اضافه کرد. سومین فرق NFT های بیت کوین با اتریوم اینه که تو شبکه اتریوم به خاطر اینکه الان مارکت پلیس های زیادی وجود داره، خرید و فروش NFT ها راحت تر و در ضمن الان برخلاف قدیم هزینه مینت شدن NFT ها تو شبکه اتریوم رو معمولا خریدار رو پرداخت میکنن، اما تو شبکه بیت کوین خود سازنده NFT باید این هزینه رو پرداخت کنه که حتی میتونه تا چند صد دلار هم برسه. تازه هیچ تضمینی هم برای فروششون نیست. اما این موضوع به نظرم یه فایده هم داره، اونم اینه که تعداد NFT های کمتر ولی با کیفیت تری تو بلاکچین بیت کوین ایجاد میشه. اما چهارمین فرقی که بین NFT های بیت کوین و اتریوم وجود داره اینه که NFT های بیت کوین بعد از اینسکرایب شدنشون که همون معادل مینت شدن تو بلاکچین اتریومه، دیگه ثابتن و تغییری نمیکنن، ولی NFT های اتریوم حالت داینامیک یا قابل تغییر دارن. دلیلش هم امکان استفاده از قراردادهای هوشمند پیچیده‌تر برای NFT های شبکه اتریومه. بذارین اینجوری بهتون بگم که مثلا برای یه اثر هنری با ارزش شاید بلاکچین بیت کوین مناسب تر باشه، اما برای NFT هایی که قراره به مرور زمان تغییر کنن یا قابل برنامه‌ریزی باشن، بلاکچین اتریوم یا بقیه بلاکچین‌ها گزینه بهتریه. مثلا NFT هایی که امکان استیک شدن دارن، یا NFT بازی بلاکچینی، مثلا یه NFT تخم مرغ اورانگوتان که برنامه ریزی شده که بعد یه مدت بشکنه و از توش یه دایناسور در بیاد. بدون شک همچین NFT بهتره که تو شبکه اتریوم باشه. راستش به نظر من این اتفاق برای بیت کوین موضوع مهمیه. از اونجایی که بیت کوین بزرگترین و امن‌ترین شبکه بلاکچین دنیاست، طبیعیه که خیلی‌ها بخوان دارایی دیجیتالشون رو تو این بستر نگهداری کنن. خیلی از میلیونرها و میلیاردرها قطعاً انتخاب اولشون برای NFT ها شبکه بیت کوین خواهد بود. هرچند که برخلاف چیزی که من فکر می‌کردم، این موضوع به مذاق همه بیت کوینرها هم خوش نیامده و مثلا آقای آدام بک که میشه گفت بعد از ساتوشی و هالفینی نفر سوم بیت کوین و من خودم خیلی دوستش دارم، یه توییت زده بود که توش گفته بود هرچند به دلیل ماهیت متن باز بیت کوین نمیشه جلو برنامه‌ای رو گرفت، اما به نظرش بیت کوین بهتر برای همون منظور انتقال پول استفاده بشه. من هرچی فکر کردم نتونستم متوجه بشم که چرا آدمبک باید با همچین موضوع مخالفت کنه. به خاطر اینکه همونجوری که بهتون گفتم یه NFT تو شبکه بیت کوین یعنی خود همین ساتوشی ها و هیچ رابط یا سیستم متمرکز دیگه ای همین وسط نیست. شاید تنها دلیلی که به نظر منطقی میاد اینه که با افزایش علاقه به NFT های بیت کوین و خرید و فروششون، کلی از فضای بلاک شبکه بیت کوین رو به جای تراکنش معمولی همین NFT ها پر میکنن. اینجوری احتمالاً هزینه تراکنش تو شبکه بیت کوین هم بیشتر میشه، یا افراد بعد مدت زمان بیشتری منتظر بمونن. شاید برای اون قشر مرفه دوست داشتنیمون که 25000 دلار میتونن بابت یه NFT پول بدن، چند دلار افزایش قیمت کارمزد شبکه خیلی مشکلی نباشه، اما برای استفاده مردم عادی قطعاً این موضوع زیاد جالب نیست. اگه این عکس رو ببینین قشنگ معلومه که از زمان داغ شدن بحث NFT بیت کوین چقدر هزینه تراکنش‌های بیت کوین بیشتر شده. تو سایت کوین تلگراف هم نوشته که از زمان ایجاد شدن NFT های اوردینال، ماینرا حدود 600 هزار دلار به خاطر ساخته شدن همین NFT ها زدن به بدن. خوش به حال ماینرا شد و بعد به حال کاربرای کوچیک. هرچند که الان خدا رو شکر با وجود شبکه لایتنینگ میشه خیلی راحت و بدون هیچ هزینه بیت کوینتون رو تو چند ثانیه به هر کجای دنیا انتقال بده، که پیشنهاد می‌کنم حتما ازش استفاده بکنید. احتمال اینکه NFT های بیت کوین بین کلکسیونرها و افراد ثروتمند جاواز بکنه هست، ولی حتی اگه این اتفاق هم بیفته قرار نیست که یک شبه همه کلکسیونرها NFT بیت کوین بخرن.
امکان ساخت NFT های بیت کوین کمتر از یک ماهه که ایجاد شد و حتی مارکت پلیس های بزرگ مثل اوپنسی هم هنوز برای NFT های بیت کوین آماده نشدن. ساخت مارکت پلیس مخصوص بیت کوین هم ممکنه چند هفته تا چند ماه طول بکشه. تازه به جز اون فعلا نمیشه این NFT ها رو تو کیف پول های معمولی بیت کوین نگه داشت، چون برای ساختشون باید از دستور کامند و فول نود بیت کوین استفاده کنید، یا اگر بخوای خرید کنید باید از دیسکورد NFT هاتونو بخرید. البته تو همین یکی دو هفته ابزارهای زیادی برای دسترسی به NFT بیت کوین ایجاد شده و خدا میدونه که یک سال دیگه از همین موقع چه اتفاقات جالبی میتونه برای NFT های بیت کوین بیفته. اگه میخواید جزو اولین کسایی باشید که NFT های بیت کوین رو کشف میکنه، باید یه ذره دردسر انجام کارهای تکنیکی و پیچیده رو برای ساخت والت و خرید و فروش NFT داشته باشید. یکی از سایت هایی که میتونیم وسط تو پیدا کردن این NFT ها کمکتون کنه سایت ordinal.art، یا میتونید یه سری به سایت ordinalbot.com بزنید تا بهتون کمک کنه که بدون ساخت فول نود بیت کوین هم NFT های خودتون رو بسازید، یا برای نگهداری بی درد سر NFT هاتون میتونید از کیف پول اسپارو والت استفاده بکنید. ولی باید حواستون باشه که اگه از این کیف پول بیت کوین بیرون بفرستین، ممکنه که اشتباهی ساتوشی های مربوط به NFT تون رو بفرسته و یوهو NFT تون از وسط چیز بشه، تقسیم بشه. من فکر می‌کنم NFT های بیت کوین هم به مرور بین هوادارا جای خودشون رو باز می‌کنن و سهمشون رو از بازار NFT ها می‌گیرن. اینکه NFT های بیت کوین به مرور به تعدادشون اضافه میشه شکی توش نیست، ولی اینکه چقدر میتونن در آینده موفق بشن و چه تأثیری میتونن در آینده شبکه بیت کوین بذارن، موضوعات خیلی جالبیه که اگر جلبناک‌تر شد شاید بازم در موردش در آینده صحبت بکنیم. امیدوارم که تو این ویدیو اطلاعات به درد بخوری بهتون داده باشم و لذتشو برده باشین. اگه اینطوری بوده ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب و شیر کردن این ویدیو با دوستاتون به من برای ساخت ویدیو بهتر کمک بکنید. اگه دلتون بخواد میتونید تو گروه تلگرام کریپتو فارسی هم عضو بشین و اونجا با دوستاتون گپ و گفت داشته باشین. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیو بعدی، خداحافظتون.